تو این روزا که همه راجع به جنگ صحبت میکنن، دیدن فیلم خوب جنگی از واجباته. بهت 3 تا از این فیلم‌ها رو معرفی میکنم که بری و ببینی. نمیگم لذت ببری، ولی مطمئنا به فکر فرو میری. خوش اومدید به مووی دیلر. توی این کانال تقریبا راجع به همه ژانرها صحبت شده به غیر از سینمای جنگ. ما توی تاریخ سینما فیلم‌های خیلی خوب از ژانر جنگ داریم. تو همه دهه‌ها ساخته شدن. تو این سالهای اخیر البته کمتر. اینجا بهت 3 تا فیلم معرفی میکنم، فیلمایی که کمتر راجع بهشون صحبت میشه. فیلمایی از 3 دنیای متفاوت. پس برو بریم برای فیلم اول. سینمای کره. بله، ما هر جایی که میگردیم دوباره برمیگردیم به سینمای کره. سینمای کره و جناب آقای پارک چان ووک. بله، آقای پارک چان ووک قبل از اینکه فیلم معروف اولدبوی رو بسازه، 2 سال قبلش در سال 2000 یه فیلمی ساخته به نام جوینت سکیوریتی اریا، منطقه امنیت مشترک تقریبا معنیش میشه، درباره سربازایی که توی خط مرزی بین کره شمالی و کره جنوبی خدمت میکنن و فیلمی فوق‌العاده جذابه. چرا؟ بهتون میگم. داستان فیلم میره سراغ مرز حساس و پرتنش کره شمالی و جنوبی، جایی که سربازای 2 کشور روز و شب روبروی هم وایسادن. توی این فضای پر از بی‌اعتمادی یه حادثه رخ میده. تیراندازی که 2 سرباز کره شمالی کشته میشن و حالا یه افسر بی‌طرف باید ماجرا رو بررسی کنه و بفهمه واقعا چی شد. از اینجاست که فیلم وارد لایه‌های عمیق‌تری میشه. ما فقط با یه حادثه نظامی طرف نیستیم. فیلم کم کم پرده برمی‌داره از رابطه‌هایی که این سربازا با هم دارن، با مافوقشون دارن، با سربازای جبهه مخالف دارن. مسلماً توی تاریخ خوندید که کره شمالی و جنوبی کمتر از 80 سال قبل یک کشور بودن. بعد از اختلافاتی که بینشون پیش اومد و جنگ‌های داخلی که داشتن، این 2 کشور جدا شدن و حالا اشخاصی که خودشون یه زمانی عضو یک کشور بودن روبروی هم وایسادن. کسایی که قبلا دوست بودن الان دشمن شدن. پارک چان ووک دقیقاً از این فیلم بود که نشون داد که استاد ساختن تنش و یه فضای روانیه. نماهای طولانی، اون سکوت‌های سنگینی که بین شخصیت‌ها رد و بدل میشه، فیلمو فوق‌العاده جذاب کرد. بازیگر معروفی که توی فیلم پاراسایت چند سال بعدش معروف‌تر هم شد به نام سونگ کانگ هو، اولین بار توی این فیلم بود که درخشید و شخصیت‌های دیگه‌ای که مطمئنا توی فیلم‌های معروف سینمای کره دیدینشون. این فیلم بهتون نشون میده که دیوارهایی کشیده شده بین کشورها چجوری میتونن قلب آدم‌ها رو تیکه تیکه کنن. این فیلم تو سال 2000 پرفروش‌ترین فیلم تو سینمای کره شد و پارک چان ووک رو به سینمای دنیا معرفی کرد. برید و حتما ببینید. فیلم دوم یه فیلم جنگی که جنبه‌های سرگرمی بیشتری داره به نام 12مین مرد، ساخته کشور نروژ به کارگردانی هارالد زوارت. این فیلم داستان زندگی واقعی یان بولسورده، یک مرد جوان که عضو گروه مقاومت نروژ بود. تو سال 1943 یه عملیات خرابکاری علیه نازی‌ها شکست میخوره و یان تنها بازمانده اون داستان میشه. حالا کل ارتش آلمان دنبالشن. اون باید از دل کوههای یخزده نروژ فرار کنه و راهی پیدا کنه که زنده بمونه. در ظاهر فکر میکنید که با یه فیلم خیلی ساده طرفید، ولی اصلا اینجور نیست. این سرباز به غیر از اینکه باید از نازی‌ها فرار کنه، باید توی طبیعت سرد و کشنده نروژ خودش رو زنده نگه داره. داستان فیلم به شدت ساده به نظر میرسه. یه نفر، یه دشمن و فرار. اما قدرت فیلم توی جزئیاتشه. شخصیت اول فیلم به نظر میاد که داره با نازی‌ها مبارزه میکنه، ولی مبارزه اصلیش با طبیعت بیرحم نروژه. سرمای استخوان‌سوز، برفای عمیق، رودهای یخزده. فیلم خیلی واقع گرایانه نشون میده که بقا توی همچین شرایطی چقدر غیر ممکن به نظر میرسه. توماس گولدستاد بازیگر نقش یان، همون شخصیت اول فیلم، فوق‌العاده عالی بازی کرده. خیلی باورپذیره این نقش. خیلی توی این نقش باورپذیره. جوری که انگار خودت داری توی اون برفا میلرزی. نقطه مقابلش جاناتان ریس مایرز، بازیگری که از فیلم مچ پوینت وودی آلن میشناسیدش.
اینجا نقش منفی داره، یه افسر نازی که باهوش هم هست که تمام توانش گذاشته برای شکار این مرد. خیلی فیلم سرگرم کننده و خوبیه. پس 12مین مرد دومین فیلم ما بود. و اما فیلم سوم، از آلمان نازی میگذریم میرسیم به ایرلند. جنگ‌های داخلی دهه 70، فیلمی به نام 71. فیلم به کارگردانی یان دمانژ، کارگردان الجزایری الاصلی که توی بریتانیا بزرگ شده. وقتی فیلم اکران شد همه سورپرایز شدن و گفتن که این نمیتونه کاری فیلمساز تازه کار باشه. فیلم فوق‌العاده عجیب غریب و خوبه. شخصیت اول این فیلم که آقای جک اوکانل، پای ثابت ویدیوهای مووی دیلر. توی چند ویدیو راجبش صحبت کرده بودیم که آخرینش فیلم سینرز بود و فیلم‌های مختلفی که ازش توی این کانال معرفی کردیم. ولی اینجا یکی از اولین فیلماش و یکی از بهتریناشو بازی کرد. فیلم میره سراغ بلفاست، ایرلند شمالی، سال 1971. اوج درگیری‌های خونی بین کاتولیکا، پروتستان‌ها و ارتش بریتانیا. شخصیت اصلی گری هوک، یه سرباز جوونه که با واحدش برای کنترل شورش‌ها اعزام میشه. اما توی یه مأموریت همه چیز به هم میریزه و گری از گروهش جا میمونه. حالا تنها، بدون نقشه، بدون پشتیبانی، وسط یه شهر پر از دشمن گیر کرده. از اینجا به بعد فیلم تبدیل میشه به یه تریلر بقا. اون سرباز حالا باید خودش رو زنده نگه داره. به کی اعتماد کنه نمیدونه. در کدوم خونه رو بزنه نمیدونه. و اینجاست که هیچکس قابل اعتماد نیست. نه سربازها، نه گروه‌های شبه نظامی و نه حتی مردم. کارگردان با دوربین لرزونش سعی میکنه که تو رو ببره وسط درگیری‌ها، وسط آتیش، وسط اون جهنمی که توی اون شهر اتفاق داشت میفته. 71 فقط یه فیلم جنگی نیست. فیلم هیچ طرفی و قهرمان یا شیطان مطلق نشون نمیده. همه خاکستری‌ان، همه قربانی شرایطن. این همون چیزی بود که منتقدا خیلی تحسینش کردن. یه نگاه انسانی به جنگ. خب 3 تا فیلم از 3 دوره مختلف، از 3 جنگ مختلف. اختلافاتی که بین کره شمالی و جنوبی هست، جنگ جهانی دوم و جنگ‌های داخلی تو ایرلند شمالی. 3 داستان مختلف، همشون مضمون جنگ دارن و تو ژانر جنگی قرار میگیرن. و در آخر کسی که بیشتر از همه آسیب میبینه مردم معمولی هستن. بله، مردم. مثل همیشه لایک و سابسکرایب، زدن اون زنگوله، معرفی به دوستاتون و گذاشتن کامنت. دوست دارم نظراتتون رو بدونم. فراموشتون نشه. تا برنامه بعدی.